3 2 1 بریم. سلام، به قسمت 4 ورلد آف وارکرافت کرانیکلز خوش اومدین. امروز قراره در مورد 2 فرد قدرتمند صحبت کنیم که گروهشون رو رها کردن و برای خودشون یه لشکر تشکیل دادن. پس همراهمون باشین. بعد از اینکه کیپرها به سراغ درگنا رفتن که بهشون قدرت بدن و اونا رو تبدیل به اسپکت کنن، اودین جا مونده بود. اودین با اونا مخالف بود و فکر میکرد این اژدهایان هیچ وقت نمیتونن محافظان مناسبی برای ازراس بشن. برای همین تصمیم میگیره ارتش خودش رو درست کنه که ارتشی باشه که لایق و توانایی محافظت از ازراس رو داشته باشه. اون میبینه از بین موجوداتی که هستن ویرکول ها این پتانسیل رو دارن چون شجاعن و قهرمان. پس میاد روی اونا سرمایه گذاری کنه و اونا رو تبدیل به یک رئیس برتر و قوی تر کنه. اسم این رئیس رو میذاره والارژا. اون به بقیه کیپرها در مورد نقشش توضیح میده، اما اونا میگن که نیازی به این کار نیست و باهاش همکاری نمیکنن. برای همین اودین تصمیم میگیره به هر حال خودش این کار رو انجام بده. تنها کسی که اونو همراهی میکنه یک تایتان فورج سورسرر به اسم هلیاس که مثل دختر ناتنی اودینه و اودین اونو بزرگ کرده بود. اون به همراه اودین میره و یک بخشی از اولدوم رو میبره توی آسمون با جادویی که داشت و اونجا رو تبدیل به محلی میکنه که والارژه ها قراره توش شکل بگیرن و تعلیم ببینن. اسم اونجا میشه هالز آف ولر. حالا چه شکلی قرار بود که ویرکول ها تبدیل به والارژا بشن؟ نقشه‌ای که اودین داشت این بود که ویرکول هایی که شجاعتشون رو توی جنگ اثبات کرده بودن و در جنگ دلیران مرده بودن رو از شادولند برگردونه و بهشون یک فیزیک قوی تری بده و تعلیمشون بده که بتونن سربازهای بهتری بشن. برای اینکه بتونه چنین کاری بکنه میره در مورد شادولند تحقیق میکنه و میفهمه باید یک سری موجود دیگه هم به وجود بیاره که اونها برن روح ویرکول ها رو از شادولند وردارن و بیارن به دنیای فیزیکا. تصمیم میگیره اسم اینها رو بذاره والکایری. والکایریا قراره یک سری از ویرکول هایی باشن که در همون زندگی انگار یه جور نفرین روشون گذاشته میشه و اون نفرین باعث میشه اینا همیشه یک جایی بین زندگی و مرگ باشن و دیگه زندگی عادی نداشته باشن تا ابد فقط بین شادولند برن و برگردن. اما هیچ کدوم از ویرکولا داوطلب نمیشن که چنین زندگی داشته باشن. برای همین اودین میگه که حالا که هیچکس داوطلب نمیشه خودم انتخاب میکنم و یک سری رو مجبور به این کار میکنم. هلیا خیلی از این تصمیم اودین ناراحت میشه و میگه که ما نباید ویرکول ها رو برده کنیم، اونا باید زندگی و تصمیمات خودشون رو داشته باشن. اودین میگه که اصلا قرار نیست همچین چیزی باشه و با هم سر این به شدت دعواشون میشه. دعواشون تا جایی پیش میره که هلیا اودین رو تهدید میکنه که اگه بخواد چنین کاری کنه هالز آف ولر رو برمیگردونه روی زمین و مکان اودین رو برای ساختن والارژه ها ازش میگیره. اودین به شدت از این حرف هلیا عصبانی میشه و در جا اونو تبدیل به اولین والکایری میکنه. هلیا انقدر از این اتفاق ناراحت میشه که روحش سیاه میشه، اما نمیتونه دیگه کاری بکنه و چاره‌ای از خودش نداره. از اون بعد مجبوره به دستور اودین فقط بین شادولند برو بیاد، ویرکول ها رو تبدیل به والارژا کنه و یک سری دیگه از ویرکول ها رو هم تبدیل به والکایری هایی که اون رو در این مسیر همراهی کنه. اودین هم ذره ناراحت نیست که از کیپرها جدا شده، ویرکول ها رو مجبور کرده والکایری بشن و اونها رو برگردونده از دنیای مردگان که به شدت تعلیم ببینن، چون احساس میکنه این هدفی که داره یعنی محافظت از ازراس ارزش تمام این قربانی شدن ها رو داره. از اون طرف در دوردست ها سارگارا سالهاست که داره در مورد هدف خودش فکر میکنه. این هدفش که میخواد دنیا رو از زندگی پاک کنه. هر چقدر که فکر میکنه میبینه این تصمیمی که داشته درست تره. پس دنبال یک سری یار میگرده که در این مسیر همراهیش کنن که بتونه زندگی رو تو تمام سیارات از بین ببره. اون دنبال کسانیه که خشمگین و انتقامجو باشن و فکرش میرسه بهترین جایی که چنین موجوداتی وجود دارن
ماردومه، همون زندانی که دیمن ها رو توش انداخته بود. برای همین سراغ ماردوم میره و دروازه اونجا رو باز میکنه که دیمن ها ازش بیان بیرون و بتونه ازش استفاده کنه. با این کارش یک انرژی فل بسیار عظیمی هم از ماردوم خارج میشه و باعث میشه نه تنها یک سری از دیمن ها باهوشتر، یک سری دیگه شون قوی تر بشن، خودش هم پوشیده از فل بشه. چشماش تبدیل به شعله هایی از زمرد میشن و در رگ و پوستش فل میره که این باعث میشه هم قدرتمندتر بشه و اما دیوانه تر هم میشه. این اتفاق باعث یه چیز دیگه هم میشه، یک زخمی در مرز Great Dark Beyond و نذر به وجود میاره و این زخم تا ابد نمادی از دیوانگی سارگاراسه که روی جهان و خلقت باقی میمونه. دیمن ها که اولش میان از سارگاراس پیروی نکنن خیلی نمیتونن روی این تصمیمشون بمونن، چون سارگاراس که بالاخره متوجه شده چطوری باید روح دیمن ها رو کاملا نابود کنه، اونا رو تهدید میکنه که هر کدومشون از حرف اون نافرمانی کنن روحشون رو نابود میکنه و اون دیگه نمیتونه زنده بشه. برای همین دیمن ها ناچار تبدیل به ارتش سارگاراس میشن و برنینگ لیژن رو تشکیل میدن. البته یه مقدار که از کشت و کشتاری که کردن میگذره، خودشون هم خوششون میاد و دیگه اونقدر از روی اجبار نیست. اولین سیاره‌ای که نابود میکنن سیاره‌ای که درست پنتون نداشت اما روش زندگی بود و نژادهای متنوعی درش زندگی میکردن. کانستلر اون سیاره هم که اومد جلوشون رو بگیره، سارگاراس شخصا اون رو کشت و بقیه ارتشش رو روی سیاره فرستاد که بقیه نژادهای اونجا رو هم پاک کنن. در این بین آگرامار متوجه میشه که کنار اون سیاره داره یه اتفاق میفته و وقتی که نزدیک میشه میبینه سارگاراس داره اونجا رو نابود میکنه. میره به سارگاراس میگه که چرا داره این کار رو انجام میده و سعی میکنه جلوشو بگیره، اما سارگاراس هیچ اعتنایی به حرف اون نمیکنه و میگه که هر کسی که باهاش مخالفت کنه در آتش لیژن میسوزه. آگرامار سارگاراس رو به دوئل فرا میخونه. اونا با همدیگه میجنگن و جنگشون باعث میشه آگرامار به شدت زخمی بشه و آسیب ببینه، چون فل بالفطره خیلی به تایتن ها آسیب زیادی میزنه. تایتان ها که از قدرت آرکین استفاده میکنن به فل ضعیفن و این باعث میشه که آگرامار دست پایین رو داشته باشه. برای همین با اینکه آسیب دیده تمام قدرتش رو توی یک ضربه میذاره و با تمام توانش حمله میکنه. اینجا اسلحه سارگاراس و آگرامار به همدیگه برخورد میکنه و با یک انرژی بسیار زیاد شمشیر هر دوشون نابود میشه. آگرامار هم که میبینه این فرصت خوبیه، برای اینکه خیلی آسیب دیده فرار میکنه و پیش بقیه پنتون ها میره. پیش اونا که میره بهشون توضیح میده اونجا چه اتفاقی افتاده بود و سارگاراس داره چه کاری انجام میده. اونا هم میبینن که چقدر وضعیت وخیمه و فوری میخوان دست به کار بشن که برن جلوی سارگاراس رو بگیرن. اونا تصمیم میگیرن قبل از اینکه با سارگاراس مبارزه کنن اول باهاش صحبت کنن و سعی کنن عقیده‌شو برگردونن. آمانتول بهش توضیح میده که یک روح بسیار قدرتمند به اسم ازراس پیدا کردن که اون وقتی که بیدار بشه خودش میتونه وید رو نابود کنه و هیچ نیازی نیست که زندگی ریست بشه تا وید از بین بره. ازراس میتونه این کار رو انجام بده. اما سارگاراس هیچ اعتنایی به این صحبت نمیکنه و میگه که این باعث نمیشه من از مسیرم برگردم. پس آگرامار میاد این دفعه صحبت کنه. اون احساس میکنه خوبی هنوز توی سارگاراس وجود داره و کاملا نابود نشده. برای همین از خاطراتشون از دوران قدیم که با هم دیگه دیمن ها رو میکشتن و داشتن دنیا رو جای بهتری میکردن میگه. اما باز این هم نظر سارگاراس رو عوض نمیکنه. اونا با هم دیگه وارد یک جنگ بسیار بزرگی میشن. تمام پنتون ها مقابل قدرت سهمگین فلی که سارگاراس داره. همشون به شدت زخمی میشن و آسیب بسیار زیادی به نیهیلام وارد میشه. نیهیلام اینقدر آسیب میبینه که بعد از اون به عنوان دوم ورلد شناخته میشه و حتی ستاره هایی که اطرافش بودن هم نابود میشن. طی این جنگ تایتن ها هم به شدت زخمی میشن و هر کدوم یه گوشه‌ای میافتن. سارگاراس هم برای اینکه مطمئن بشه تایتان ها مردن روشون یک جادویی به اسم فلستورم میزنه که حتی روحشون هم نابود بشه. اما نورگانون قبل از اینکه این اتفاق بیفته
یک سپر خیلی قدرتمند درست میکنه که حداقل روحشون زنده بمونه و این سپر از روح تایتن ها محافظت میکنه. سارگاراس هم که میبینه جسم اونا از بین رفته متوجه نمیشه که روحشون به یک جای دیگه فرار کرده و فکر میکنه که دیگه تمام تایتان ها رو شکست داده و راحت میتونه به مسیرش ادامه بده، که چون فهمیده دیگه جایی به اسم ازراث وجود داره میخواد سریع بره سراغ اونجا، ازراث رو پیدا کنه و نابودش کنه. سارگاراس طی درگیریش با پنتئون ها متوجه ضعف لشکرش میشه. اونا هوششون کمه و فرمانده ندارن. برای همین سراغ یک سیاره میره که میدونسته از قبل یک سری نژاد خیلی هوشمند درش زندگی میکنن. اسم اون سیاره آرگوسه و نژادی که توش زندگی میکردن اردار بودن. اونها انقدر باهوش بودن که حتی رهبرشون رو بر اساس زور و قدرت انتخاب نمیکردن. اونا کسی رو انتخاب میکردن که از نظر ذهنی بتونه کیهان رو به چالش بکشه و به این چالش ها پاسخ بده. زمانی که سارگاراس سراغ سیاره اونا میره 3 رهبر داشتن. آرکیموند اون کسی بود که عزم خیلی زیادی داشت و میتونست به مردم نیرویی بده که کارهایی کنن که قبلش ازشون بر نمیومد. رهبر دیگهشون کیلجیدن بود. کیلجیدن بین این 3 نفر از همه باهوشتر و مکارتر بود و میتونست به سوالهای پاسخ بده که هیچ کس دیگه ای نمیتونست این کارو کنه. نفر سوم هم ولن بود. ولن بسیار مهربون بود و خرد زیادی داشت و مردم رو از نظر روحانی هدایت می‌کرد. این 3 نفر با هم دیگه تونسته بودن کاری کنن اردارها بسیار متحد باشن و از طریق این اتحادشون و ذکاوتی که داشتن دستاوردهای خیلی زیادی به دست بیارن و این دقیقاً همون چیزی بود که سارگاراس نیاز داشت. سارگاراس با یک ظاهر بسیار زیبا سراغ این 3 رهبر میره و بهشون میگه که اون یک دانای کله و میتونه به تمام سوالاتشون درباره کیهان جواب بده و همچنین بهشون بگه که مشکل خلقت کجاست و تنها شرطش این بود که اونها به همراه تمام نژادشون اونو همراهی کنن و حرفش رو گوش بدن که با هم دیگه بتونن این مشکل خلقت رو حل کنن. کیلجیدن و آرکیموند خیلی سریع حرف اونو قبول میکنن و میگن که خب این بزرگترین هدفیه که ما داشتیم، پس بهتره باهات همراه بشیم. اما ولن به این فرد خوش ظاهر و دانا مشکوک میشه و میره که تحقیق کنه ببینه این فرد کیه. اون میره سراغ آرتیفکتی که ناروها قرنها قبل از تولد خودش توی سیارشون به جا گذاشته بودن به اسم آتامال. توی آتامال میبینه که اگر همراهی کنن با سارگاراس چه اتفاقی واسهشون میفته و چیزی که میبینه اونو به وحشت میندازه. تمام اردارها تبدیل به یک سری موجوداتی شدن که از ظاهر افتادن، رنگشون عوض شده و وحشیانه دارن می جنگن و این باعث میشه بخواد بره با آرکیموند و کیلجیدن صحبت کنه که نظرشون رو عوض کنن. اما هر چقدر بهشون در مورد این خطر و ویژنی که دیده توضیح میده اونا قانع نمیشن. برای همین ولن ناامید میشه و برمیگرده. در همین حین یک نارویی به اسم کورا میاد به ولن میگه که میتونه بهش کمک کنه که حداقل یک تعداد از مردمش رو نجات بده. ولن هم که اینو میشنوه خوشحال میشه، میره تمام نزدیکانش رو جمع میکنه، یعنی کسایی که احتمال میده حرفش رو گوش بدن و اونا رو سوار سفینه‌ای به اسم گردار میکنه. اونا با اون سفینه از سیارهشون فرار میکنه. کیلجیدن هم که اینو میبینه خیلی از ولن عصبانی میشه و اسم این افرادی که فرار کردن رو درنای میذاره که به زبون اونها یعنی افراد تبعید شده و کاملا مصممه که تمام درنای ها رو به خاطر خیانتی که کردن بکشه و نابود. از اینجا به بعد ولن به خاطر ویژنی که دیده و صحبتی که با ناروها کرده به عنوان پرافت یا پیامبر شناخته میشه و با موفقیت مردمش رو فراری میده از سرنوشت شومی که بقیه مردم آرگوس رو گرفته. تمام افرادی که توی آرگوس باقی مونده بودن آلوده به فل میشن و ظاهر و عقلی که داشتن رو از دست میدن و میشن افرادی که باید به تمام صحبت‌های سارگاراس گوش بدن و ازش پیروی کنن. از اون بعد کیلجیدن و آرکیموند میشن فرمانده های سارگاراس.
کیل جیدن به عنوان دیسیور شناخته میشه، چون کسی بوده که با مکرش میرفته تمدن‌های دیگر رو گول میزده که به سمت سارگاراس بیان و اونها هم دارای فل بشن. آرکیموند هم به دیفایلر شناخته میشه. اون انقدر به مردم امید و عزم میداد که کارهایی انجام بدن که در حالت عادی انجام نمیدادن و به حرف اون دیمنها هر کاری میکرد. در این بین یک سری ریس دیمن دیگه هم به ارتش سارگاراس اضافه شد. موآرک ها که خیلی زبردست بودن و برای این ارتش اسلحه و زره درست میکردن. ساکیوبس ها که کیل جیدن خودشون اونا رو به ارتش اضافه کرده بود که بتونن از مکرشون واسه گول زدن بقیه استفاده کنن و به عنوان جاسوس توی سیارات مختلف برن و برای ارتش اطلاعات برگردونن. پیتلورد ها رو آرکیموند قوی تر از قبل میکنه و اونا تبدیل به یک سری از دژهایی میشن که هر جا که میرن نابودی به بار میارن و همه رو میکشن. دومگارد ها با خباثت و قدرت زیادی که داشتن تبدیل به خط مقدم لیژن میشن. و دسته آخر شیواراها هستن که اونا قدرت پیشگویی داشتن و به شدت به سارگاراس وفادار بودن و مشاورهای اون. و حالا که سارگاراس ارتشش تکمیل شده و 2 فرمانده درست حسابی داره، برنینگ کروزید رو شروع میکنه و تمام سیارات رو درشون نابودی به بار میاره. برامون کامنت بذارین که نظر شما در مورد این اعتقاد سارگاراس یا اعتقاد اودین چیه؟ حق داشتن که جدا بشن و لشکر خودشون رو تشکیل بدن؟ و اگه ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، چنل ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم روشن کنین که از ویدیوی بعدی با خبر بشین. فعلا خدا نگهدار.